سلام، خیلی خوش اومدیم به این ویدیو. تو این ویدیو میخوایم که یک پروژه خیلی ساده با استیم 32 دوباره راه اندازی کنیم. در ادامه ویدیو قبلی که LED چشمک زن بود، این ویدیو با کلید هم میخوایم یه پروژه بزنیم، یعنی از کلید هم استفاده میکنیم. خب، فقط از اینکه بریم ویدیو رو شروع کنیم، لطفا چنل رو ساب کنید، زنگوله بغل رو بزنید، ویدیو رو لایک کنید و یک کامنت هم بذارید، ممنون میشه. خب بریم که شروع کنیم. ببینید، ما که از کیوب آیدی استفاده میکنیم، استیم کیوب آیدی ای، ولی خب شما میتونید از کیوب میکس و کیل هم استفاده کنید، فرقی که نداره. ولی خب من با کیوب آیدی راحتم. کیوب آیدی رو باز میکنیم، ثبت میکنیم تا باز بشه، یه پروژه جدید بسازیم. ببخشید من هستم. استیم پروژکت. خب، اسم 32 F103 38 رو میکنم، تی 6 38 تی 6. 38 تی 6 البته تی ایکس اینجا زد. نکس رو میزنیم، دیفالتش رو اینجا قرار میدیم. BTN چیشو BTN میذاریم و این هم به همین صورت. خب، فینیش رو میزنیم و پروژهمون ثبت میکنیم تا ساخته بشه. خب، از اینجا ما یک پین خروجی میخوایم که یک پی ای صفر رو انتخاب کنیم که اوتپوت قرار شد. یه پین ورودی هم میگیریم، البته بذارید 2 تا خروجی داشته باشیم، 2 تا هم ورودی. خب، از این منو میایم توی جی پی آی او، بعد اون 2 تا پینی که اینپوت کردیم و پولاپش میکنیم. حالا شما میتونید پولدار هم بکنید، ولی من پولاپش میکنم. این رو هم به این صورت و این 2 تا هم که پوش پول بذارید باشه. خب، دیگه اینجا کاری نداریم. چرا اینجا یک تو سیستم سریال وایر رو ما میذاریم. البته امروز تو عملی کار نمی کنیم و تو پروتوس انجام میدیم که تو پروتوس هم بهتون یاد دادم چجوری میتونید جایسازی کنید، چون بعضی میگن ارور میده. خب، ارورش رو برطرف کنید و چیز دیگه این نمیخوایم. کلاکمون هم همون 8 مگاهرتز باشه. خب، این چرخنده رو میزنیم و پروژهمون ساخته میشه. خب، از این منو توی SRC مین داتش رو باید و میبینیم که یک کانفیگای اولیه‌ای رو خودش انجام داده و جایی که ما قرار کدمون رو بنویسیم دقیقا اینجا، وایل 1 و داخل مین اینترمن وید تابع مین. خب، فقط قبل از اینکه بنویسیم من باید چیزی بهتون بگم که من یه دونه رفرنس توی کانال تلگرام براتون گذاشتم که دستورات حال رو همه رو توش داره دیگه، مال خود اصلا حال براتون گذاشتم. میتونید از اونجا مطالعه کنید، بخونید و یاد بگیرید و الانم
من طبق همون رفرنس میرم جلو، طبق همون پی دی افی که داره و بتونم نشون میدم که چجوری میتونیم از اونها استفاده بکنیم. خب ببینید طبق این پی دی اف ما از اینجا میتونیم سرچ کنیم حال جی پی آی او و چیزهایی که داره، تابعایی که داره رو برامون بیاره. یعنی مثلا الان ریت پین رو ما امروز نیاز داریم با رایت پین رو که توی جلسه قبلی توضیح دادم در موردش که باش ال دی رو خاموش روشن میکردیم، پینا رو 0 و 1 میکردیم. ریت پین حالا وضعیت پینا رو میتونیم باش بخونیم. تاگل پین هم که وضعیت پینایی برعکس میکنیم، اگه 1 بود 0 میکرد، 0 بود 1 میکرد. این کار رو مداوم انجام میداد برای LED چشمک زن. حالا اینها رو هم تابای وقفه و اینا رو تو جلسات بعدی قطعا بهشون میپردازیم. خب ما اینجا الان ریت پین رو میخوایم، درسته؟ پس یه بار روش کلیک میکنیم ببینیم چجوری باید بنویسیمش. بریم که بنویسیمش. ببینید توی مین که نمی نویسیم، ولی خب توی مین اجازه بدید من یک متغیر تعریف کنم، استاتوس. مقدارش هم 0 چون میخوام LED وقتی کلیک میکنم روشن بمونه و چون دستم رو کلید برداشتم خاموش نشده بود. میخوام برای همین که متغیر تعریف کردم، حالا میفهمید که چی کار باید بکنم. خب حالا میایم توی وایل 1، دقیقا اینجا دستورمون رو می نویسیم. GPIO رو که بنویسیم یه کنترل اسپیس بزنیم برامون میاره و اینجا ما ریت پین رو میخوایم. بله اینجا میگه پینی که میخوای انتخاب کن. کامل پاکش کردم. اینجا میگه پین چی بود؟ ما پین A بود دیگه، درسته؟ بله. و اینجا این پین رو بزرگ بنویسید، یه آندرلاین بذارید و شماره پین. اینجا ما چه شماره هایی رو یک کرده بودیم، یعنی ورودی کرده بودیم؟ بذاریم ببینم. A2 و A3. خب پس اولی رو 2 می‌نویسم و سمیکالن رو میذارم و البته که این رو باید داخل یک متغیر ذخیره کنم مقدارش رو. اینت اینپوت 1 مثلا بذارم. به این صورت یه بیلد میگیرم که ببینید مشکل وجود نداره. 2 تا وارنینگ داریم که مهم نیست، ارور مهمه، حالا بعدا این چیز. خب یه دونه از دیگه از همین میگیرم و اینجا قرارش میدم و اینپوت 2 و پین ورودی رو 3. حالا من چی میگم؟ میگم که اگر این پین من، یعنی پین 2 من 1 شده بود، ببخشید 0 شد، چون در حالت عادی پولابش کردم 1. اگه 0 شد بیا این متغیر منو 1 کن و اگر این 1 شد متغیر منو 2 کن مقدارش شد. و حالا بعدش چی میگم؟ میگم اگر اون مقدار متغیر من 1 بود این LED روشن باشه، اگه مقدار متغیر من 2 بود این LED روشن باشه. خب بیاین که بنویسیم. اول اینو بنویسیم. این اینپوت 1 مساوی 0 شد. چیکار کنم برای من؟ بیا استاتوس رو برای من مساوی با 1 قرار اینطور اینجا. همینو برای اینپوت 2 هم می نویسم. و این بار میگم استاتوس همون 2 کنم. حالا چی میگم؟ حالا میگم اگر استاتوس من 1 بود بیا این LED رو برام روشن کن. کدوم LED؟ این LED. الان بهتون
حال شدن رفت. رایت پینه. پینه چندش بود؟ فکر میکنم صفرش بود. ببخشید اینجا نباید، اینجا باید ایو میزد. این از این و صفرومی و وضعیت پین 1 باشه. حالا یه دونه از همین دیگه میگیرم و اون یکی دیگه الیدیمو میخوام چیکار کنم؟ میخوام خاموش بشه. و اینجا اگه مشاهده کنید 0 و 1 هم اوتپوته و اینجا هم پس درست گذاشتم. خب حالا یه دونه دیگه از همین میگیرم و این بار چی میگم؟ میگم اگر 2 بود این یکی 0 باشه و این یکی 1 باشه. درسته؟ خب بیاید بریم تستش کنیم. اول باید هگزش رو تولید کنیم از منوی پروژکت پروپرتیز بیلد سی پلاس سی و سی پلاس پلاس از اسلش بینشون توی ستینگ تول ستینگ MCU پست بیلد اوتپوت و هگز رو اینجا تیکشون میزنیم و اپلای اند کلوز. خب دوباره بیلد میگیریم که درست کنه هگزمون رو، خروجی هگزمون رو، و بریم که توی پروتوس براتون تستش رو بگیریم. خب قبل از اینکه چیز کنیم دوبار روش کلیک کنیم قبل از اینکه اصلا اجرا کنیم کارو و هیز رو اصلا روش کنیم. این هایدن پین رو بزنید و این دوتا A رو پاک کنید، چون اگه پاک نکنید ارور میده، همون بحث ارور دادنه. میایین داخل دسکتاپ همونجا که پروژه رو سیو کردیم از منوی دیباگ و هیز فایل رو میزنیم. خب الان استاتوس من 0 پس هیچ کدوم نباید طبیعتا روشن باشه. گفتم اگه 1 شد یه لیدی روشن میشه، اگه 2 شد یه لیدی. اینجا میزنم و LED سبزم روشن میشه، 1 میکنم کارو و این کلیدو میزنم 2 میکنم، پس LED سبزم خاموش میشه و 1 هم روشن میشه. حالا اگر من اون متغیر رو نمیذاشتم وقتی کلیک میکردم و دستم ور میشه LED خاموش میشه. حالا شما هر جور که خودتون دوست دارید میتونید کار کنید. و اگر این دوتا A رو از اینجا ور نمیداشتیم بیاید ببینید چی میشه. ارور میده بهتون و ران نمیشه. ببینید همونطور که میبینید ارور میده و خیلی راحت این دوتا A رو از اینجا بر میدارید و پروژهتون کار میکنه به همین سادگی. بله. خب این بود از ویدیو ما، امیدوارم براتون مفید بوده باشه و تا ویدیوهای بعدی اگر دوست دارید STM32 بیشتر بذارم حتما تو کامنت بهم بگید. خیلی ممنون که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. تا ویدیوهای بعدی هم خدا نگهدارتون.